سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه رو با هم دیگه ببافیم که یک کلاه زمستونی آفتابگیره. این قسمتش جلوی سر قرار میگیره و جلوگیری میکنه از افتادن آفتاب توی چشم. من این کلاه رو با کانوا اکریل باف بافتم و قلاب شماره 2.5. کانوا اکریل باف یک لایه هست. خب ولی این کلاه رو با کانوا اکریل باف 2 لایه بافتم و قلاب شماره 3. میبینید که تفاوت این دوتا به چه شکله. و همونطور که همیشه میگم با تغییر سایز ضخامت و قلاب و نخ سایز کلاهتون هم تغییر میکنه. این از این. و اینکه این کلاه بافتش از بالا شروع میشه به طرف پایین. مثل کلاه قبلی ما باید اول یک دایره اندازه قسمت بالایی سر ببافیم و بعد این قسمتش ساده بافی است تا قد کلاه ما به دست بیاد و اینجا دوباره افزایش طبق الگوی گردبافی افزایش داریم. ادامه افزایش اینجا رو اینجا ادامه میدیم تا این قسمت جلو به وجود بیاد. میبینید به این شکله که حتی شما این کلاه رو میتونید با نخ کاغذی یا نخهای کتان و نازک هم ببافید و این پایینش رو سیم بذارید که به عنوان یک کلاه آفتابی هم تابستونی آفتابی هم میتونید ازش استفاده کنید. همین دیگه، نکته خاصی نداره، فعلا چیزی یادم نمیاد. بریم که ادامهش رو با هم ببافیم. اگه سوال چیزی براتون پیش اومد بپرسید. من حتی اگه شده دوباره میبافم و سوالاتتون رو جواب میدم. بریم که ببافیمش. برای شروع باید یه دایره مثل این اندازه بالای سر داشته باشید که طبق الگوی گردبافی میبافین، همینجور که بهتون توضیح دادم. حالا من اینجا چند رنج رو میبافم، ادامهش رو دیگه خودتون میدونید که چجوری باید ببافیم. برای شروع یه حلقه جادویی میزنم به این صورت، بعد 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. بعد توی این حلقه جادویی میخوایم 10 تا پایه بلند داشته باشیم که با این 3 تا زنجیره میشه 10 تا پایه بلند و به این صورت شروع میکنیم به بافت پایه بلند داخل حلقه جادویی. به همین شکل میبافیم تا 10 تا پایه بلند توی حلقه جادویی داشته باشیم. الان من اینجا 10 تا پایه بلند توی حلقه جادویی بافتم. بعد این نخ رو محکم میکشم تا کارم جمع بشه به این شکل و بعد با بست زدن توی سومین زنجیره که اول رج بافتیم وصل میشیم به رج 2 به این شکل. برای بافت رج 2 ما میخوایم توی همه خونه ها افزایش داشته باشیم. اینجا من 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه. بعد همینجا یه پایه بلند دیگه میبافم از همون جایی که بست زدم به این شکل. الان 2 تا پایه توی یک پایه بافتم. پایه بعدش هم به همین شکل 2 تا پایه بلند توی یک پایه میبافم و به همین ترتیب همه پایه ها رو افزایش میدم. پایان رج ما باید 20 تا پایه داشته باشیم به این شکل. رج 2 رو هم تموم کردم. برای بافت رج 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. توی رج 3 ما یک در میون افزایش داریم، یعنی روی یک پایه بلند میبافیم، توی پایه بعدش 2 تا پایه بلند میبافیم و به اصطلاح افزایش میدیم و این الگو رو تا پایان رج به همین صورت تکرار میکنیم، یعنی یک پایه ثابت، یک پایه افزایش
دوباره یک پای ثابت، یک پای افزایش، 2 تا پای بلند توی یک پای میبافیم و به همین ترتیب این کار رو تا پایان رنج تکرار میکنیم و همین دیگه از این بعد به همین شکل میبافیم تا این دایره ما شروع به بزرگ شدن کنه. رج 3 یک پای ثابت بافته شد، یک پای افزایش دادیم. رج 4 2 تا پای ثابت بافته میشه. ببینید رج 4 2 تا پای ثابت بافته میشه، یک پای افزایش پیدا میکنه. دوباره رج 5 3 تا پای ثابت بافته میشه، یک پای افزایش و به همین ترتیب یک پای به پایه های ثابت اضافه میکنیم و میبافیم تا زمانی که اندازه دایره‌تون به دست بیاد. طبق اون جدولی که بهتون دادم قطر دایره‌تون باید اندازه‌ای که میخواین باشه و دقت کنید که باید این پایه های دور تا دور دایره‌تون مضربی از 5 باشه. همین که یک دایره ببافید تا ادامه‌شو با هم دیگه ببافیم. خب الان ببینید بعد از اینکه این دایره‌تون رو کامل بافتید، ما برای بافت این قسمت که به این شکل هست اول اینو میبافیم، این دایره ها رو به صورت یه نوار مثل این به این صورت میبافیم و به این شکل به هم وصلش میکنیم. یه دایره با این حلقه ها میبافیم. بعد شروع با بافت این پایه ها با رنگ کلاه میبافیم اندازه قد کلاه و وصل میکنیم به این دایره‌مون. برای بافت این حلقه ها ما اول میایم 15 تا زنجیره میزنیم به این شکل. یه گره ایجاد میکنیم، شروع میکنیم به زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا که زنجیره زدیم با پای وصل میکنیم به هم به اولین زنجیره. دقت کنید توی این حلقه پشتی با پای وصل به هم وصل میکنیم و یه حلقه به این شکل به ما میده. اینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. توی این حلقه ما باید 31 پایه داشته باشیم کلا. پس ما توی این حلقه 30 تا پایه میبافیم که با این 3 تا زنجیره اول بشه 31 پایه. به این شکل شروع میکنیم به بافت پایه بلند توی این حلقه تا 30 تا پایه بلند ببافیم به این شکل. خب ببینیم به این شکل 30 تا پایه بلند که بافتیم با این زنجیره 3 تا زنجیره اول میشه 31 پایه. میایم توی سومین زنجیره بس میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و نخ رو قیچی میکنیم. به این صورت یک حلقه درست میشه. و برای حلقه دوم ما میایم دوباره 15 تا زنجیره میزنیم. 15 تا زنجیره که با رنگ دوم زدیم میایم توی این میبریم داخل این حلقه به این شکل و اینجا دوباره با بست زدن توی اولین زنجیره یه حلقه درست میکنیم به این صورت. مثل همین کاری که اینجا توی این حلقه انجام دادیم شروع میکنیم به بافت پایه بلند و 30 تا پایه بلند توی این حلقه میبافیم که با 3 تا زنجیره اول رج میشه 31 پایه. و همین ترتیب این بافت رو میبافیم تا آخر و اینجا بست میزنیم تا این حلقه کامل بشه مثل این کاری که اینجا کردیم. و به همین ترتیب شروع میکنیم به بافت حلقه و یه زنجیره با حلقه های به هم وصل شده میبافیم مثل این کاری که اینجا من انجام دادم.
حالا چه تعداد باید زنجیره داشته باشیم؟ اینجا بهتون گفتم که باید تعداد پایه های دور تا دور این دایره‌تون مضربی از 5 باشه و شما روی هر یک از این حلقه ها باید 5 تا پایه بلند ببافید داشته باشید. یعنی 4 تا پایه بلند روی هر یک از این حلقه ها بافته میشه. یه دونه زنجیره میزنیم 4 تا پایه بلند توی حلقه بعدی و رج بعدش روی هر این 4 تا پایه یک پایه بلند بافته میشه، روی این زنجیره هم یک پایه بلند بافته میشه و در مجموع برای حلقه 5 تا پایه بلند ما نیاز داریم. پس باید تعداد پایه های دور تا دور این حلقه‌مون مضربی از 5 باشه. وقتی که اینجا بافتیم تعداد پایه های این بافتمون که باید به این دایره وصل کنیم با تعداد پایه های دور تا دور این دایره باید یکی باشه. الان من این کلاه بزرگتر رو با تعداد پایه های دور تا دور دایرهش 100 تا پایه هست و من اینجا 20 تا حلقه دارم که از هر حلقه 5 تا پایه گرفته میشه. 5 ضرب در 20 میشه 100 و اینجا برای این من دور تا دور این دایرم 80 تا پایه دارم. پس اینجا باید 16 تا حلقه داشته باشم که 16 ضرب در 5 بشه 80 تا. الان من 15 تا حلقه وصل شده به هم بافتم و با یه دونه حلقه دیگه این دوتا رو به هم وصل میکنم که به شکل یک دایره باشه این حلقه ها. پس 15 تا میبافم. حلقه آخر رو که حلقه 16 هم هست میذارم نگه میدارم برای وصل کردن این دوتا به هم که بهتون میگم که چجوری به هم وصلشون کنید. خب حالا دقت کنید اینجا این حلقه رو که بافتین باید طرف جلو یعنی روی این حلقه ها همش به یک طرف باشه و طرف پشتش همش به طرف پشت باشه و یک طرف باشه و جا به جا نباشه. اینا به این صورت همه اینا رو درست میکنین که طرف جلوی همه حلقه ها رو باشه. یعنی این طرف جلوی این پایه بلندایی که بافتیم ببینید این طرف پشتشه، این طرف جلوشه. همه حلقه به این شکل باید طرف جلوش رو باشه و بعد به این شکل میارین کنار هم این دوتا حلقه رو و با رنگ بعدیتون 15 تا زنجیره میزنین. بعد این 15 تا زنجیره رو از داخل این دوتا حلقه رد میکنیم، دوتا حلقه آخر، و مثل قبل به هم وصلش میکنیم و شروع میکنیم به زدن پای بلند توی حلقه و 30 تا پای بلند توی این حلقه میبافیم مثل حلقه های قبلی به این شکل. حالا برای این قسمتش اول یه گره میزنیم، قلابا میبریم داخل گره. حالا از یه پایه این حلقه بگیرم بس میزنم. خب حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. بعد 3 تا پایه دیگه رو میبافم، یعنی روی هر پایه یک پایه بلند میبافم تا 3 تا پایه بشه که با این 3 تا زنجیره اول رد میشه 4 تا پایه. بعد یه دونه زنجیره میزنم میرم توی حلقه بعدی و دوباره توی حلقه بعدی هم 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 تا پای بلند که بافتم یه دونه زنجیره میزنم. بعد دوباره میرم توی حلقه بعدی. دقت کنید دارین میبافین این طرف جلوی این حلقه ها روی بافتتون باشه. روی حلقه بعدی هم باز دوباره 4 تا پایه بلند میبافم.
سومیش و چهارمی. یه دونه زنجیره میزنم میرم توی حلقه بعدی و به همین شکل دور تا دور میبافیم تا برسیم دوباره به اینجا و بس بزنیم و وصل بشیم به رج دوم. خب ببینید به این صورت تا آخرین حلقه بافتم. حالا میرم توی سومین زنجیره اول رج و بست میزنم. به این شکل. ببینید این رج الان کامل شد. برای بافت رج بعدی دوباره 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و روی همه پایه ها یک پایه بلند میبافم توی این رج و روی این زنجیره که اینجا زدیم این تک زنجیره یک پایه بلند میبافم که در مجموع روی هر حلقه میشه 1 2 3 4 5 تا پایه. دوباره حلقه بعدی روی هر پایه یک پایه بلند میبافم روی این زنجیره که اینجا زدیم یک پایه بلند که در مجموع میشه 5 تا پایه بلند. به همین ترتیب این باف رو تا پایان رج تکرار میکنیم که پایان این رج ما باید تعداد این پایه همون بشه 80 تا و مثل این تعداد پایه های دور تا دور این دایرمون بشه. خب من این رج رو هم تا آخر بافتم. توی سومین زنجیره بست میزنم و بست میشم به رج بعدی به این صورت. حالا از اینجا به بعد دیگه ساده بافیه، یعنی ما روی همه پایه ها یک پایه بلند می بافیم و تعداد پایه ها توی هر رج ثابت بافته میشه، یعنی ما همون 80 تا پایه رو تا آخر باید ببافیم. همین بافتو دیگه تکرار میکنیم تا زمانی که میخوایم قد کلاهتون به دست بیاد. ببینید الان من اینجا 1 2 3 و 4 تا رج رو تکرار کردم، ساده بافی انجام دادم. روی هر پایه یک پایه بلند بافتم و تعداد پایه های دور تا دور کلاه هم ثابت بافته شده. همین بافت رو شما انجام بدیم تا ادامه کار رو با هم دیگه ببافیم. خب حالا بعد از این که به اندازه قد کلاهتون این بافت رو تکرار کردین، ببینید قد کلاهتون رو از اینجا پایین این حلقه ها تا این بالا حساب میکنید. بعد الان میبینید من 1 2 3 تا رج رو تکرار کردم همونطور که بهتون گفتم. حالا میخوایم وصلش کنیم به این قسمت بالایی کلاه. میایم اینجا یه دونه زنجیره میزنیم، بعد یک پایه از این قسمت میگیریم، یک پایه از قسمت بالایی کلاه. بعد نه اینجا میخوایم بافت پایه معکوس بزنیم به شکل که ببینید شکلش به این صورت در بیاد. پس چجوری بافیم؟ 2 حالت داره. یکی این که یک پایه از این میگیریم، یک پایه از این قسمت بالایی میاریم بالا، اینو یه چرخ میزنیم، بعد مرحله آخرش رو میبافیم. دوباره یک پایه از این، یک پایه از قسمت بالایی میاریم، یه چرخ میزنیم، برمیگردیم سر جای اول، مرحله دومش رو میبافیم به این صورت. دوباره یک پایه از قسمت پایین، یک پایه از قسمت بالا نخ میگیریم، یک چرخ میزنیم، میایم سر جای اولمون و مرحله دومش رو میبافیم. به این صورت میشه پایه معکوس. این یه روشه. یه روش دیگه هم میتونین به این شکل ببافید که اینجا برعکس شروع به باف میکنیم. ببینید الان من بافتم از اینجا به این سمته ولی برعکس میبافم، از اینجا به اون سمت میبافم.
به این صورت که الان 1 پایه از این قسمت پایین میگیرم، 1 پایه هم از قسمت بالا و میبافم. بعد میام اون پایه قبلش دوباره 1 پایه از قسمت پایین، 1 پایه روبروی همون از قسمت بالا نخ میگیرم و میبافم. دوباره پایه بعدش. میبینید که دارم بافت رو برعکس انجام میدم. الان من دست چپم بافت رو از چپ به راست میبافم. شما که اگه دست راستین از راست به چپ میبافین دیگه. حالا اینجا من برعکس میبافم. طبق معمول باید از چپ به راست ببافم ولی از راست به چپ میبافم و شمایی که دست راست هستین اینجا باید از چپ به راست ببافین. به این شکل. به همین ترتیب این کار رو ادامه میدیم دور تا دور کلاه. به این شکل. و به این صورت از اونجایی که تعداد پایه های این قسمت بالایی و این دور کلاه یکی بود، این قسمت بالایی قشنگ روی این قسمت پایینی قرار میگیره. همین کار رو ادامه بدین تا کامل این قسمت بالا و پایین و هم وصل بشه. حالا برای بافت این قسمت پایینش دقت کنید ما اینجا 4 تا پایه از این بافتیم. خب 30 تا پایه داشتیم، باید 31 پایه داشتیم، ما باید 10 تا پایه این ور ثابت داشت 11 تا پایه این ور ثابت داشته باشیم، 11 تا پایه هم این ور ثابت داشته باشیم. این بالا 5 تا پایه میبونه که این 5 تا پایه رو میبافیم مثل این قسمت که این حلقه قشنگ بالا و پایینش بافت انجام شده باشه. این 1 2 3 4 و 5 به این صورت. بعد بدون اینکه زنجیره بزنیم میریم توی حلقه بعدی. اینجا هم دوباره مشخص میکنیم باید تعداد پایه های این قسمتاش دو طرفش این بغل حلقه یکی باشه، یا هر دوتاش 11 تا پایه باشه، یا اگه پایه کم آوردیم یه طرف 10 تا پایه باشه یه طرف 11 تا پایه و این بالاش 5 تا پایه بافته بشه. الان ببینین من از اینجا میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. از پایه 11ام شروع به بافت میکنم و 1 پایه 5 تا پایه میبافم. 1 2 3 4 و 5. بعد حالا از اینجا میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. این قسمت 11 تا پایه، این قسمت 10 تا پایه و بالاش میشه 5 تا پایه، پایینش میشه 4 تا پایه و همین ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم. دوباره بدون اینکه زنجیره بزنیم میایم روی این حلقه مشخص میکنیم جاش رو که این طرف و این طرف 11 تا پایه باشه، این طرف 10 تا پایه و مشخص میکنیم اینجا 5 تا پایه رو میبافیم و همین ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم مثل این قسمت. خب من این رو تا آخر بافتم. حالا برای این قسمت پایینش که لبه دار هست ما ادامه افزایشی گردبافیمون رو داریم. ببینید اینجا ما توی آخرین رج این دایرمون ببینید بین این دوتا افزایش
بین این دو تا افزایش 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه ثابت بافتم و اینجا ادامهش رو که میخوایم ببافیم ادامه همین بافیم دیگه. یک پایه به پایه های ثابتمون اضافه میکردیم و افزایش میدادیم. پس اینجا ما باید 7 تا پایه رو ثابت ببافم، یه دونه رو افزایش بدم. 3 تا زنجیره اینجا که زدیم به عنوان یک پایه حساب میشه. پس این اولیش 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه رو ثابت میبافیم، بعد یه دونه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم به این شکل و به همین ترتیب این کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. 7 تا پایه ثابت، یه دونه افزایش و دیگه همین بافت رو تکرار میکنیم تا جایی که میخوایم این پهنای پایین کارمون باشه. الان ببینید من اینجا 1 2 3 و 4 تا رج بافتم برای این پهنای کلاه هم. ببینید این که رج اولیه که به حلقه ها وصل شده، 5 تا پایه بافته شده. از این رج به بعد افزایش داشتم. این 1 2 3 4 رج افزایش دادم و لبه کلاه کامل شده و دیگه من بیشتر از این نمیخواستم پهنای لبه کلاه هم بیشتر بشه و اگه بخواین میتونین اینو بزرگتر کنید به این شکل. همین کار رو دیگه ادامه میدین تا جایی که دیگه به دلخواه خودتون میخواین این پهنای لبه کارتون بزرگتر بشه. الان دقت کنین من اینجا رج اول از ادامه این بالای سرم بین این دو تا افزایش ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه ثابت بافتم، بعد افزایش دادم. رج بعدش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا پایه ثابت بافتم، بعد افزایش دادم. رج بعدی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و همین ترتیب رج بعدش 12 تا. همین ترتیب این بافت رو ادامه میدید و دیگه رج آخر و این پایین کلاه هم دوباره مثل این قسمت میخوایم پایه معکوس ببافیم. به دو روش گفتم که بهتون میبافیم. قبلی رو من برعکس بافتم، اینو میخوام روش دوم ببافم به این شکل. یه پای کوتاه که میبافم این کلاه همو میچرخونم، برمیگردم به سر جای اولم. ببینید این نه از پشت این میاد، بعد دوباره پایه بعدی رو میبافم، دوباره میچرخونم به همون سمتی که پایه اول بافتین، پایه بعدی هم به همون سمت میچرخونید. جهت چرخشتون باید توی همه پایه ها یکسان باشه به این شکل. به ترتیب اینو میچرخونم و پایه کوتاه میبافم. ببینید الان اینجا این چند تا پایه‌ای که بافتم به شکل پایه معکوس در میاد، مثل این بافته اینجا یا اینجای این کلاه. همین دیگه این بافت این کلاهمون هم تموم شد. امیدوارم که دوستش داشته باشید، ببافید و حتما به منم نشون بدین. این کلاه من یکم زیادی نخش کلوف بود، یعنی چون دولا بود این قد زایه هست، یه جوری گنده و خرکیه خواب. ولی شما سعی کنید با کانواهایی که ضخامتشون یکم بیشتره ببافین، ولی حتما تکلا ببافین، یعنی یه لایه نخ رو ببافین، مثل من 2 لایه نبافین. اما مثلا مثل ضخامت این نخ چلسی یک لاکه ببافین خیلی کلاه شیک و نرمی رو بهتون میده. و همونجوری که بهتون گفتم توی بافت کلاهای کودک معمولا نخهایی رو استفاده کنید که بیبی داره، مثل پاتوپو، بیبی وان، آلز بیبی بست و به این شکل، همشون بیبی داشته باشن. همین دیگه تا کلاه بعدی